زین دخوازم بزنم تبینین ولی سر بودجه چونه و تی چاواره کردن که ایرو بودجه به پسند کردن. سلاف بتماشاوان الهوا و بپیشمردگی قهرمان ابروکه دانشنا پارلمانی خواندنا دویه آنگنگ شکرنا پروژه اصلا بودجه 2016 وزیر دارایی برای هشیار زیباری جی آماده و پیش بینید کردن که وزیر پلان دانان جی دکتر سلمان جمیلی او جی آماده بیتن و همین اندام پارلمانا خو آماده کردید که بچونن خوراوت خو پیشنیارت خو پیشکشی وزیر دارایی وزیر و لجنه دارایی بکن پیشنیار تبینین و کرچن نجیب خان. بله پیشنیارت معاون تخصیصات پیشمرگی دیار نکردن ناف وزارا یا ناف بودجه وزارا یا برگری دا آنکو نفقات سیادی که وزارت برگری نزدیک 10 تریلیونانه بحث پیشمرگی بس نسکا ناف بودجه دا دیار کردی آنکو یا گوتی تخصیصا بشکش هزن وشکاتی بو پیشمرگی ام داخواست که این کو رقم بیت دیار کردن 17 صدش وزارت برگری وک موچه وک راتب وک تجهیز بیت دیار کردن نف وزارت دفاع دا تنها اشارت کردن چارچوب بودجه دا ابا يعني امتني باشه نجیب خان تو اندام لجنه داره یعنی ول لجنه افتی بینید لجنه دا و گنگشل سر نکر کو بودجه به هجمار جبو پیشمرگی بهت دیاری کردن. بله از خو اندام لجنه آبور و برهنانم بس ابا پیشنیار کردانه ین همی کتلن کردستانی نه او رو بچونت ما هات نپیشکش کردن بلجنه داره پشتی خواندنا دویب دماهیک تیتن اف تبینی و رو بچون دهنا ورگرتن اتناف لجنه دا دهنا مناقشه کردن و هندک دهنا ورگرتن هندک دبنا پیشنیار آن نصد مقترحت ناف یاسای دا پروژه یاسای دا بودنگ دانه آنکو پشتی مناقشه بدمایک تیت ناف پارلمانی دا اف خاله و اف بوچونه دهنا مناقشه کردن ناف لجنه دا اجبیر نکین کو تبینیامه جل سر نفقات سیادی گلکت زیده بوین یعنی نزدیک 23 تریلیون دینار عراقی کو بودجه عراق فدرال 106 تریلیونه سال 2015 سال 2013 سال 2012 زیاتر بودجه گشتی نفقات سیادی 22 تریلیون بون 23 تریلیون بون او 23 تریلیون بون نوکه 106 تریلیون 23 تریلیون بس نفقات سیادی نه هر وصا نفقات حاکمه جی حتی نوکه راستی به شهر ما کردستان هات یه دیار کردن که سر 12.6 نه 17 صده خالا گرینگ راستی که ام سر پراوستین او کو بودجه هر ما کردستانه سرارای کو استحقاق کو دستوری و قانونیه بله نحو عملی نحو فعلی قرار کو سیاسی تدان آن نه تدان آنکو به شهر ما کردستانه بودجه 2015 دا ما پسند جی کرد نسکا قانونی جی بو بس نه تجربه جی کرن چونکو بریار سیاسی تعامل گل بودجه هر ما کردستانه تذکرن نو که هر ما کردستانه و حکمت عراق فدرال و هر وسا آلی سیاسی نا پارلمانی دا چاوری وی رکفتنینا وی هاتنا شان ده هر ما کردستانه نبو بغدا هاتنا شان ده هرمه جبو بغدا و رونشتن دگل آلیان دا چاوری دکن اف جی به همان بودجه سالا در باز بوید تن حبر سر کاغذان به یعنی جی هیویه که و که نوینرین کردان هین لول دگر آلیان سیاسی دا نیت که جدیه راستی مخابن عقلية إدارة كرنا دولة عراق حتى نوكا يعني ديف دستوري وديف ياسوي ناچيتن هر چاوره ركفتن سياسينا راستی گریدانا قوت خلقی موچن پیشمرگین قهرمان آن موچن فرمان براب مسئله نفط و غازا ابا راستی پیچوانی دستوریه بله سرارای به همیه هر حکمت عراق فدرال جاوری رکفتنایه رکفتن گل حکمت هرم کردستان چه بن ام نزانین او شان دیتید که چه گنگشکتن سر ملف نفطی و هر وصای دارایی و هر وصا حکمت عراق فدرال که چند درازی بیتن سر او دانستاندن تنکرن
مسئله فروتنا نفتش لای حکمت هرم کردستان و ابا چند هیده هاتی انجام دان فروتنا نفتش لای دستوری و او یاسا نفت و غازانینه باشه بردام نجیب خان بردام یعنی حکومت بغدادی هرم تومتبار دیگه به یکی کو پابندی و رکبنا سیاسی نابه کتب بحث جدیکی دمجارا فروتنا نفته دا جبو درب او رجا کتت دیاری کرن یعنی دوان بینه دا یعنی خلق ضررمند به تومتبار یعنی تومتبار سرکی پامن نبونا وان رکبنا تنه بغداد یان هرم جی کمتر خمی هنه أبادو دورة از بغداد برلمان عراق فدرال مشكلة عراق فدرال إدارة كرنا عقليتا ريفابرنا همي ملفاتها يعني آبورية يا داراية يا سياسية يا جواكية هرم كردستان سراراي امضا كرنا و ركفتنا وبويا بشكش بودجيدا وهر وصا هاتا بابند كرم بله تعامل حكمت عراق فدرال قال هرم كردستان وكي كومبانيه كي صد لتر بدا من برامبري 100 برميل بدا من برامبري 100 برميل وهر وصا درستاهي حق استحقاق هرم كردستان تفهم معاناة خلق كردستان نورجت يا عراق فدرال تفهم 1,800,000 پنابرانه کریه اوینو که هرم کردستان حکمت عراق فدرال درستاهی بودجا پیشمرگی قارمان که نفقات سیادینه ندایه اگر بین گنم هاتی فروتن با حکمت عراق فدرال تعامل گل جوتیارن هرم کردستان بجوازی گل جوتیارن ین باشور عراق هاتی کرن باشه سر مثلا گنمی نجیب خان سر مجارا گنمی جوتکارن که هر یک بوجه بابت مم لسر باغبین جوتکارن هرم کردستان گلک پرسیار دکن گلک دخوازم بزانن که مجارا گنمی جوتکارن هرم کردستان گشته چی گشته کو گاوین و چنا آستنگ چنه کو او جداهیا بحث دکی تیتا کرن 148 مليار دينار ينهرم كردستان مستحقات جوتيارنا يتصال 2014 موين السر حكمت عراق فدرال ين 2015 908 مليار دينار مستحقات جوتيار ين كردستان نسر حكمت عراق فدرال جانمه داي بس نور جرتيا او پاره حکمت عراق فدرال دایا جوتیارا تنها جوتیارن با شور عراقینا آنینوان پارزگهانه اوین کوگن خو تسلیم کری صدم چین هرمه دکتور حیدر عبادی ابخو 2 تریلیون و 800 میلیارد ابد کبن یگشتی یعنی که پاره بهتدان پاره اجبام پاره 1 تریلیون و 600 میلیارد یهات یدان بله افاره هات یدان درستاهی بو همی جوتیاران عدالت نهات یدا باش کرن بلکو جوتیارن باشور عراقی على اساس جنم وانا بری یه کردستان و یه پارزگه هندی هات تسلیم کرن اوج راستی عدالت دانه ام وکنی نرین کردا ما بریارش پرلمانی ورگرد بودو جارا تأكيد هذا كرن كتب يا بيتم بفرق وجداهي جوتيارن عراق همي ور بگرن پارخو اوجی پشتوانیا یا گشتوکالیا یا کرت تایبته یا بجین تخ جوتیارن که تخن گرداین ویدهاتی با باشه نوکا جوتیار چه بکن یعنی البندا چه نجیب خان یعنی پرسیار او جوتیارن هرم کردستان البندا چه بن چه خبره که کوین بگین نوان او آریشوان بچاره سر کرد راستی ام فشار سروک انجمنی وزیران اما اندام پارلمان هر وصا سر وزارت پیوندی دار ام بردوامین کو بشین او پاره اگر پاره کات ترخان کرن بو جوتیارن هرم کردستان بن چکو جوتیارن هرم کردستان یتمان راوستای نشین گنم سال 2016 2017 بکن اوجی راستی خسارتی قمازنه نه بس بو جوتیارا بو حتی خلق هرم کردستان جی عرض وانا من تچول و نشین بکنه گنم و ایدهات که خود دیار بکن باشه هرم کردستان چه رول های دیوی بیا ویدا کو بکار بالی کاریا جوتیاران بکنی شیان هرم کردستان نینه؟ بله دخل و دار بله
بله نجیب خانم صدیار عریشه که درکتی هم بزبان بکن که بردام بین لسر و گوهست ناگوتنین ما هلبته و نجیب که جندان پارلمانین هلبته